درود، وقتتون بخیر. امروز شنبه 18 ژانویه 29 دی ماه در خدمتتون هستم. قاعدتا تعطیل هستیم، ممکنه نوسانات کمتری رو به نسبت داشته باشیم. میریم یه سر بزنیم به چارت بیت کوین، دامیننس بیت کوین و دامیننس تته. کوتاه چون روز قبل تحلیل گرفتم آنچنان تغییری نداشتم، حداقل توی استراتژی من تغییر آنچنانی نداشتم که بخوام چیزی اضافه کنم. تایم ماهانه رو که بخوایم نگاه بندازیم، یه موردی بود که من دیروز یادم رفت بهتون بگم. موردی که هست اینه که 13 روز دیگه ماهیانه بسته میشه. اگه شادوی رو به بالای این کندل ماهیانه بیشتر از این حد بشه، یعنی بیشتر از این حد بشه، امکان این که ما ماه بعدش حالا یا رنج بشیم یا ریزش شیم برای من الان بیشتر میشه. یعنی ممکنه نشیم، ممکنه مثلا من 3 روز دیگه 10 روز دیگه بعدم بیام بگم آقا نه کلا اصلا سناریو عوض شده. چیزی که الان دارم میبینم اینه که اگه این شادو بیشتر بشه، امکان این که ما ماه بعد و مثلا یه کوچولو ریزش شیم یا یه کوچولو اصلاحی بشیم، بهتر بگم اصلاحی تر بشیم، بیشتر میتونه باشه واسه ما. حالا اینو باید مثلا توی طول زمان ببینیم که چه اتفاقی میتونه واسه ما رقم بزنه. به خاطر DI ها دارم میگم. من حالا دیروز آموزش مفاهیم کلی ایچیموکو رو هم آپلود کردم. اگه نرفتین اونم ببینید، برید حتما یه نگاهی داشته باشید. من دارم از یه سری پلیلیست درست میکنم، یه سری ویدیوهای آموزشی درست میکنم که راجع به ایچیموکو هست. دونه دونه اجزا رو چک میکنیم، دونه دونه قلقاش رو چک میکنیم، چیزایی که من توی تحلیلم استفاده میکنم رو چک میکنیم که شما یاد بگیرید، دید منو بفهمید که اگه من یه اصطلاحی هم توی ترید حالا توی تحلیلم استفاده کردم، متوجه بشید منظور من چیه. یه دونه از اعضای مقام فدرال رزرو گفته که توی سال جدیدی که حالا اومده 2025 ممکنه 3 یا 4 بار نرخ بهره کاهش پیدا کنه. این خبر حالا اینکه به واقعیت بپیونده، یعنی واقعی بشه، ممکنه حالا خیلی زمان بر باشه یا اصلا ممکنه هم نشه. اما چیزی که وجود داره اینه که اگه بخوایم در نظر بگیریم همین خبر باعث صعود بیت کوین میتونه باشه توی دراز مدت، توی حالا روند بلند مدتی که داریم. بعد بورس نزدک هم اومده حالا یه ETF جدیدی یا انگار میخواد واسه اثبات چیز کنه، ETF لایت کوینی که میگن مثلا میخواد به ثبت برسونه و ثبت کرده یا به ثبت برسونه. یه همچین موردی. من خبرش رو خیلی دنبال نکردم چون بیشتر منتظر خبر اومدن رئیس جمهور آمریکا بودم. و یه سری اخبار حالا خورده دیگه که بدهی 1.9 تریلیون دلاری آمریکاست که خب این قاعدتا به ضرر دلار آمریکا میتونه باشه و دارایی پرریسک مثل طلا و بیت کوین نقره رو بیشتر میتونه سوق بده به روند سودی. و یه موضوعی هم که هست واسه حالا کل اشتغال آمریکا، این موضوعات بود که اگه واقعا اشتغال خوب باشه، امکان اینکه مردم سرمایه‌گذاری روی دارایی پرریسک بکنن بیشتر میشه. ما دیروز پیروز هم روی چین خبرش رو داشتیم که با بهبود اقتصاد چین خب دارایی پلیس سعودی‌تر میشن که همین اتفاق هم میتونه افتاده باشه روی چارت. یعنی حالا من دلیلش رو نمیدونم، این دلیل میتونه به خاطر ترامپ باشه، میتونه به خاطر چین باشه یا حالا هر موضوع دیگه ای. ما رشد توی چارت دیدیم بالاخره. من اینجا یه دونه باکس میکشم، باکس بزرگی هم هست تقریبا. اینو بذارم اینجا، اینم تقریبا بذارم اینجا. توی هفتگی هم هیچ چیزی تغییر نکرده، هفتگی هم هیچ چیزی ندارم که اضافه کنم. این باکس به نظر من خوبی میتونه باشه که ما داریم این باکس حرکت میکنیم. یعنی ما یه سقف و کف هفتگی داشتیم که اون جداست، یه سقف و کف ماهانه هم داریم که بازم اون جداست، که البته این همون میشه دیگه. یعنی این باکس رو بخواید در نظر بگیریم، من پاکش کنم، اینجا کف ماهانه است، اینجا هم سقف ماهانه است. یعنی ما داریم توی این باکس یه حرکت نوسانی انجام میدیم، هدف خاصی رو دنبال نکردیم. اینجا هم که فیک کومو بوده که کندلا توی 4 ساعته فیک کردن که ما توی سری‌های قبلی، شاید بگم 1 ماه پیش تقریبا 1-2 ماه پیش بهتون گفته بودم، گفتم اینجا هم یه اشاره‌ای داشته باشیم بهش. و یه موضوع دیگه‌ای هم که هست، اینجا هم که روند عوض شده رو من پاک می‌کنم واسهتون. ADX قدرت نداره، DI هم قدرت ندارن. این دوتا موردیه که میتونم توی روزانه بگم. شکست کومو اتفاق افتاده، خیلی پرقدرت هم بوده، جامونگی خطوط وجود داره، ابر جهتی نداره، فشاری هم نداره، ثباتی هم نداره. روزانه بیت کوین خیلی اوکی نیست. از طرف دیگه بالاخره ما دیدیم که دیروز این جاموندگی کیجنسن پر شد و از طرفی هم 63.93 رو به بالا حرکت کردن، اما هنوز کراسی انجام ندادن. یعنی جفتشون با هم یه حرکتی رو داشتن.
توی دی‌آی‌ها یک کوچولو در حد 1-2 تا کندل ما فشار رو دیدیم، ADX هم یک کوچولو قدرت رو دیدیم، ولی بعدش دیگه کندل بارها مساوی شده، یعنی توی روند نزولی هم کندل بارهای مساوی داریم میزنیم. فعلا جهتی که بخوام توی 4 ساعته داشته باشم جاموندگی 60-93 هست، فلت اسپن بی هست، فاصله بین کندل‌ها و ابر هست. این گپه، این فاصله بین تنکان و اکسیژن بالاخره پر شد. خب همینم میتونست باعث ریزشش بشه. حتی من میتونم انتظار بیشتر ریزش رو داشته باشم، یعنی تا اینجاها بیاد مثلا یه ریزشی یا داشته باشه که میشه محدوده‌های 100,000 بیاد مثلا به اکسیژن بخوره بعدن رو به بالا حرکت کنه. میتونم از همینجا پاشه و اکسیژن دیگه این بار همراهیش بکنه که ما بتونیم رو به بالا حرکت داشته باشیم. من دونه دونه آموزشای اینا رو واسهتون میذارم که وقتی میگم جاموندگی ابر یا جاموندگی خطوط چیه، فعلا اینو از من قبول کنید که میگم حالا این اتفاقا ممکنه بیفته تا بعدا جاموندگی اینا رو واسهتون توضیح بدم. فعلا جاموندگی ما داریم میبینیم، ADX هم که کندل باراش مساویه. امروز بخوایم حرکتی داشته باشیم، ببین ریسک کار زیاده به خاطر شرایطی که هستیم. اتفاقی هم که افتاده، ببین حس منه ها، کاری نداشته باشید چارت چی میگه. اینجا رو دارم با حسم میگم. اتفاقی که داره میفته، من انتظار اینو نداشتم که قبل از اومدن ترامپ، اونم روز جمعه، بخوایم این حرکت رو به بالا رو داشته باشیم. اما حرکت رو بالاخره انجام دادیم. چه من انتظارش رو می‌داشتم، چه انتظارش رو نمی‌داشتم. بعد الانم داریم ریزشی میشیم. من حس می‌کنم با اومدن حالا ترامپ، امکان اینکه ما بخوایم نزولی بشیم یا روند اصلاحی بشیم خیلی میتونه بیشتر باشه. شاید خیلی عجیب باشه. بگیم نه ترامپ میاد اخبار مثبت میشه، ممکنه اون اتفاق بیفته. منم نمیگم اون اتفاق نمیفته، ولی با شرایط تکنیکالی چارت که دارم میبینم دید لانگیا بهم نمیده متاسفانه، که بخوام مثلا بگم آره میتونیم دید لانگیا بگیم. البته که با این اصلاحه شاید بتونم دیدمو بهتر کنم، ولی بازم میگم اونقدر دید خوبی ندارم. توی 1 ساعته بریم ببینیم چجوریه. این محدوده‌های زمانی بود که من کشیده بودم. اینجا بالاخره برگشت روند اتفاق افتاد. دیگه اینو پاک میکنم. انتظار برگشت روند داشتیم و همینطور هم شده. روند صعودی دیروزمون شروع شد. تا پیوت پوینت که کشیده بودیم هم حرکت داشتیم، تقریبا فاصله کمی تا اونجا داشتیم و میتونستیم یه پوزیشن حالا کوتاه مدتی رو باز نگه داریم، چون الان اومده دیگه. اگه اینجا باز می‌کردیم اومده حسابتون رو زده. اگه حساب کوچیک می‌ذاشتید، اگه حساب بزرگ هم می‌ذاشتید، من که اصلا جای حساب توی 1 ساعت پیدا نمی‌کنم، اصلا جای حساب درست حسابی نداشته. کلا روند نزولی هم که کلا باز نمی‌کنیم، چون کل بلند مدتمون بالای ابره. ولی اگه دوست داشتید هم میتونستید مثلا نزولی باز کنید اگه شرطش پیش اومد. من فقط میدم که شما دیدتون رو داشته باشید. فعلا اتفاقی که توی 1 ساعته افتاده اینه که روند صعودیمون رو داشتیم. یه جاهایی هم قدرتی توسط دی‌آی‌ها صورت گرفته، ADX خیلی قدرت گرفته، بعدش کندل بار مساوی زده. دیگه اینجاها ضعف روند رو از ADX گرفته بودیم، حتی زودترش با خود کندل و ایچیکو هم گرفته بودیم، ولی اگه اونا رو مثلا از دیدمون خارج کنیم، دیگه اینجا ADX گفته آقا روند دیگه تموم شده. احتمال اینکه مثلا نریم رو به بالا بیشتر شده و همین اتفاق هم افتاده و ریزش رو شروع کرده. فعلا داریم توی سقف هفتگی رنج میزنیم. اگه بخوایم بشکنیم اینا، بخوایم رو به پایین حرکت بدیم، من اینا بیام بذارم اینجا. بهترین جایی که میتونم انتخاب کنم آخه اینجا هست، اینجا بهترشه، ولی یه فاصله ای داره. من این فاصله رو میذارم اینجا واسهتون با خط زرد، که اگه موقعیت بهتری یا اینجا داد اینجا باز کنید، ولی مطمئنش اینجا میشه. توی نیم ساعت داخل ابری فاصله بین 60-93 اتفاق افتاده. هنوز دیدمون سعودی هست، قدرت روند نزولی ها نداریم از نظر دی‌آی ها. ابر هم که کلا فشار نزول نداره. فاصله بین تنکان و کیجن هم اتفاق افتاده که جهت خاصی نمیتونه بهمون نشون بده. خط پیوت پوینت هم که من واسهتون آپدیت کردم، دقیقاً دیروز خورده بودیم به خط پیوت پوینت و برگشت خوردیم. امروز هم امکان داره یکم میگم رنج مایل به صعود هستیم مثل روزهای قبل، ولی اگه ریزشی هم بشیم انتظارش هم میتونیم بکشیم. امکان اینکه بیایم مثلا تا محدوده 106 107 هزار حرکت رو به بالا داشته باشیم و بعد از اون ریجکت بشیم رو به پایین تا مناطق مثلا 99500 تا 100000 تا یه اصلاحی داشته باشیم. فعلا دید کلی نسبت به شرایطی که هست، چون اخبارم نیست مثل روزهای قبله، اما شرایط تکنیکال به من خیلی صعود نشون نمیده به اون صورت. البته که این توی کوتاه مدت ممکنه حالا به عصری شبی برسیم، روندمون مثلا تغییر کنه، یکم صعودی بشه. فعلا دیدم
اونجوری نمیتونم نسبت بهش داشته باشم. ببینم مثلا میتونم منطقه زمانی واسه امروز بکشم واسهتون. ببینم مثلا منطقه زمانی 52 تا نمیشه، بیام اینجا 17 تا رو بکشم اینجا. امکان اینکه حالا اینجا یه نوسانی داشته باشیم میتونه بیشتر باشه واسمون. توی 1 ساعته دامیننس بیت کوین رو نگاه بکنیم. 1 ساعته دامیننس بیت کوین خدا رو شکر خیلی خوبه. ADX داره قدرت میخوره، DI ها دارن پرفشار قدرت میخورن، قدرت روند توی DI ها داریم میبینیم. 2 تا سقف اینجا زده شده بود، سقف قبلی تقریبا شکسته شده. من اینو سقف در نظر میگیرم، از نظر خیلی‌ها ممکن اینجا سقف نباشه ولی من اینجا با این شرایط سقف در نظر میگیرم. فعلا شکستیم سقف هفتگی رو. یه پولبکی هم به نظر من زده شده. کندل 1 ساعته الان شده رو به بالا داره، جاموندگی خطوطا داریم، امکان برگشت یا ریجکت شدن رو توی دامیننس بیت کوین دارم میبینم. نسبت به شرایط خودتون بسنجید که کدوم موقعیت میتونه بهتر باشه. من کامل یه 2 تا تحلیل قبلم، یعنی 2 روز قبل گفتم که ممکنه چه اتفاقاتی بیفته از نظر دامیننس و توتال و این موضوعات. این از دامیننس تتر که قدرت رو داریم ولی احتمال ریجکت شدنش زیاده. من برم توتال دورم یه نگاهی داشته باشم. از نظر توتال 2 یه موضوعی که هست که بخوام مثلا بهتون بگم اینه که ما توی توتال 2 به سقف قبلیمون رسیدیم، اما آلت کوین‌ها هنوز به سقف قبلیشون نرسیدن متاسفانه. این خودش چند تا موضوع میتونه واسه ما داشته باشه که حالا امروز راجع بهش صحبت نمی‌کنم. شما هم برید روش یه فکری داشته باشید که چرا توتال 2 اومده به این سقف رسیده، اما آلت کوین‌ها هنوز نتونستن برسن به اون سقف‌های قبلی که داشتن. از طرفی هم که ما توی توتال خالی داریم می‌بینیم که سقف جدید داره زده میشه. حالا به مرور زمان سقف جدید داره زده میشه. دامیننس تتر هم یه نگاهی داشته باشم. توی دامیننس تتر من فکر کنم یه خط کرو کشیده بودم، بذار ببینم. نه خط کروی نداشتم توی دامیننس تتر، ولی توی ماهیانه‌اش از نظر من اینجا میتونه یه خط کروی باشه توی دامیننس تتر که اینجا اینا نگه داشته اینجوری. برم روزانه، خطوط ما خیلی شلوغ شده ولی ما توی این باکس هستیم. چندین بار شادو زنی کردیم، چندین بار ریجکت شدیم. جاموندگی خطوط رو داریم می‌بینیم. ابرام که 0 درجه است، ADX هم که قدرت نداره، DI ها هم که کلا قدرتی ندارن. کلا شرایط دامیننس تتر توی روزانه خیلی جالب نیست. چیز خاصی هم بهم نمیده که مثلا بخوام تحلیل داشته باشم نسبت بهش. فقط شکار و شکارچی اینجا اتفاق افتاده. احتمال اینکه روند از اینجا صعودی بشه زیاده، واسه روند نزولی هم که از همینجا میتونه مناسب باشه. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنین. نظری انتقادی دارین توی کامنت ها واسه من بنویسین. اگرم کلا از تحلیل خوشتون نیومد میتونین دیسلایک کنین. روز خوبی یا پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.